بامیه که زندگیت رو نجات میده. فکر میکنی بامیه فقط برای خورش خوبه؟ این گیاه یک سلاح مخفی علیه ریزش موه. ویتامین C داره که کلاژن سازی میکنه و به کمبلکس داره که تقویت کننده ریشه موه. آهن و روی داره که از نازک شدن موهاتون جلوگیری میکنه. 3 عدد بامیه تهیه کنین. الانم که فصلشه، یک کمی بزرگتر باشه، خیلی عالیه. قطعش کنید، داخل یک ظرف شیشه‌ای بریزید، 1 لیوان آب جوش بهش اضافه کنید، بذارید نیم ساعت تا 40 دقیقه بمونه. بعد از نیم ساعت 40 دقیقه بامیه ها رو از هر در بیارید. آب جوشتون به صورت ژله‌ای در اومده. 1 قاشق غذاخوری بهش شکر اضافه کنید. 2 قاشق غذاخوری بهش روغن کرچک هم بزنید. داخل یک ظرفی بریزید. مقداری از اون شامپویی که دارین استفاده میکنین بهش اضافه کنید. در هفته 3 مرتبه روی سر ماساژ بده. کفش 5 دقیقه تا 7 دقیقه روی سرتون بمونه و بعدش بشور. هم فولیکول های موهاتون رو تقویت میکنه و ریزش موتون رو قطع میشه. هم رویش مجدد موهای تازه ریخته شدهتون رو به براقی و درخشندگی موهاتون هم خیلی کمک میکنه. لایک و کامنت یادتون نره. این پستمونم بفرست واسه اون دسته از دوستان که ریزش مو دارن. 2 تا قلب قرمز همین پایین برام کامنت کن.